برای ما بسیار سخت است که ما یک موضوعی را انتخاب کنیم که تمام آدینس بفهمند. تمام مؤمنین و مؤمنات عزاداران ابو عبدالله، چی از خانم‌ها، چی از خواهرها، چی از مادرها، چی از جوان‌ها باید. ما اینجا اگر مسئله فلسفه را شروع کنم شما تو تامونید. ما مسئله علمی اصول را شروع کنم، لاجیک را علمی لاجیک را شروع کنم، شما میگین آقا خبر چیه؟ نمیشه آقا 100% ما نمیتونیم مردم را راضی کنیم. یک موقع تیز گپ بزن، یک موقع عادت چی است که فضایل خالی بخوانی، یک موقع نه هیستوری بخوان، یک موقع نه خدایی است، اخلاق و مورالیتی رو خوش داره. یک ایده کس موقع علمی بیس کو آقا مثل آقای جواد نقوی ولی نمیشه. اذا اگر از ما عزیزانی من ناراض هستیم، بعضی اگر ناراض مشی نصیحت مجبوری بعضی گبار بگیم. موضوعی را که انتخاب کنیم مطابق سوال جواب ها از مردم ها که چی گفتو شنیده ها مونی میگن که منی مردمی اسمو منی سوسایتی اسمو چی مسئله ہے، منی استرالیا چی مسئله ہے، پرابلمز ایجاد شده. هدف میگن که منی استرالیا فیملی ایشوز، هدف میگن که منی فلان جای مسائل جوان هاست. زمان خطیب ها میمد از لاهور، از کراچی، مذاکره میمد در کویته، مثلا یک مسئله فرقواریت را هوا میداد. حضرت عایشه را که است نعوذ بالله او رو میگفتن علما من یک عقاید است، یک حکم ثانویه دو میزد او پیر احمد رو تمام اوغانای. خب تو خواهی که موری مشکلات بریز کی ایجاد کنی، برای مردم ایجاد کنی درو دیگه. مو خو باید اتحاد را گپشی بزنی فعلا، مو خو باید اتفاق گپ بزنی کد برادران اهل سنت. نظام مو عزیزانی من برادران من خواهر عزیز اگر ایگو وقت کم ذرا افراط مش از گیری از مو هم مش مو نمیگه که نموشه، یک قسم مشتکای شاید مو کنی. مثلا یک موضوعی بال میشه درباره مسائلی که حقوق مردا چیه نسبت به زنا، یعنی مردا چی حقوق را باید رعایت کنه که زنهایش داره. یک وقت است نه میگردی که نه مسئله بسیار کم گنبیر شده، پیچیده شده، مسئله حقوق مردها مطرح میشه باید دیسکس کنیم. مثلا همین فیملی شوز که ما اینالایز کردم در استرالیا، چون مو مردها معمولا از یک نظام مرد سالاری، از یک نظامی که همیشه در منی سوسایتی پاکستان ما تیسیس ما میه که زنها را مثلا نوکر خیال نه در منی سوسایتی پاکستان میترسته نه دیهات چی بوری توخین چمو حتی در می دورانی که پاکستان ملک شی بگی از لحاظ تکنولوژی بگی یا مردم شی بگی کم ادوانس میشه درو، لیکن یک نظام مرد سالاری در منی پاکستان است دیگه، منی مردم ازمو مستن در وطن هم است. او نظام یا او فکر مرد سالاری او چینج دوشی کم سخته. عادت یک انسان که عادت پیدا کرد، عادت را امام پنجم از مومگه اگر تو میخوای ختم کنی از معجزه کمتر نیه. نظام جوانها را که وقت درباره پورنوگرافی که دیسکس مونی یا گپشی میزنی یا درباره قمار که دیشو گفتم، خب عادت است. عادت را اگر تو ختم کنی از معجزه کمه، یعنی معجزه کمتر نیه. واقعا معجزه است که تو دیسکس قمار کشیدی، واقعا سخت است که تو فیلم های غیر شرعی را بوری توق نکنی. جوان های آرسی نکردن دیگه 18 سال شده، معنی چاینا ولی نیه که گوگل را فیلتر کنه، یوتیوب را فیلتر کنه، فیلم های غیر شرعی را فیلتر کنه، معنی ایران هم نیه. جوان ها دیش است نمی کامرام هست توق منن ما خبرم که از مو رابطه مونه جوان ها آقا مو مرض مبتلا شدم اور بگم نه نکو توق نکو میگن نه آقا ما توق منم ما مجبورم. را علاج چیه؟ موری سرچ مونی ریسرچ مونی موری توق مونی که بابا امیر رای مثلا قمار
اگر تو نکنی تو نابود هستی. آینده تو یک خوف دلاو. مثلا اونایی که خدا نخواسته فیلم های غیر شرعی تو مونن یه بود مسائل های جنسی دیگه دنبال شماین که در چینل ما هست تعلیق فعلا مناسب نیه. عزیزانی من، برادرانی من، مطالب رو گوش کنیم. ما باید هایلایت کنیم مطالب قوم را. ما باید مطالبی که مردم از ما گرفتار است ما باید بگم. 100% نمیتونم مردم را از خود راضی بیلو. ها یک گوسته. اگر شخصی طور پر هر عالمی باشن شخصی از تو خوش تو نماد پروپاگاندا نکن. 90 نفر دیگه، 20 نفر دیگه، 40 نفر دیگه، 50 نفر دیگه و خوشیم ده. فضا را اتماسفیر را خراب نکن. این لباس را که لباس اهل بیت این را از بین نبر. ممکنه یک چند نفر را هدایت کنه. ممکنه چند نفر در راه خدا باید. مسئله آیر ما گفتم که اگر مردها چون از نظام از مرد سالاری که زن را نوکر و خیال مونه این چیکار میشه در استرالیا ماید. در استرالیا که مات زنها که مردها منیشی که کلیشیش زیاد میشه و جنگ و جدل زیاد میشه او دمزو فکرم ده. حتی او فکرم غلط است. زن را ما هیچ وقت نباید نوکر خیال کنیم. زن را هیچ وقت نباید ما علی کار خیال کنیم. حتی زنها خدای متعال تو که حتی زنها اگر بگه که ما اولاد تو شیر نمیدم مزیبات مر پیسه بیدی. شریعت برای شیر دادو اولاد یعنی حق زن را اینقدر اهمیت میده مرد باید شویش باید پیسه بیده. پیالای تو نموشون، ظرفای تو نموشون، کارخانه تو نمونو. تو فورس نمیتونی شیره. این اسلام موگه. او فکری فورس را مد استرالیا بود. مردها. اینجا که اردی حال میخوایی فورس کنی نموشه. اون که یک چپاک میزدی دیگه ختم. قصه. اینجا فورس نمیتونی. اینجا گورنمنت، اینجا قانون، اینجا چیه؟ خب بابا ای عزیزم تو تابعه کو تابعه کم زره. تحمل کو. آیت الله مجتهدی بسیار آقای جعفر فلسفی دخل منامش. بس این بیچاره 1-2 سال پیش فوت کرد. یک عجیب عالم. یک جای رفت تقریر میکرد و دیگه ترجمه میکرد چیره. بس دی دوران این فهمید که یاری درو سه درو ترانسفر نمونه دیلیور نموشه گبایز من 6 ماه درسای حوزه ایلدت مجتهد واحد فردی هسته ای عالم که نجل بلاغه را ایت شر داده یعنی کس نکده ای کار بعد از آقای جوادی هم کرد که خب فعلا پیر شده واقعا انسانی عجیب این مگر ما یک روز کت خانم خود جنگ کرد مجتهد کلان در زمان جوانی خود جوانی بوده دعوا شد جنگ و جدل شد همین رگای ما بخی بر شد او از اونجا میگفت ما از اینجا میگفت اما لحظه یک دفعه گفتم جعفر کنترل کو خود خوره و برای رضای خدا کنترل کنم اما لحظه دستای زن خورکست بوسه ندار مربو بخش خدا شاید راههای ملکوت و راههای بسیاری از چیزها را که خدا در این مدت از من داده بود از یک کنترل همونجی که ما قاره کنترل کردم دو خو نمیزد دستای زن خود موضوع دوران جنگ زن چه ما ایران بابا تو درو اینا که ما چیرچار مونی درو مباحثه مونی درو که از ما چی شد تو را او را تو الم یعلم بان الله یرا آیا خبر نیستی که تو خدا درو مینگرنه لذا کنترل کد خود خورم دستای زن خورم ما چوکد مو چی کار مونی مردا از مو چی کار نه کنترل خیلی کو ما خدای تو ما خاندان تو ما مادر تو ما فلان او
بابا مادر زور شرده و میزنی او خو مادرش فوت کرده او شو اومده خدمت شما گفتم. لذا از اون بکسته یک کرایتریایی که ازدواج را چطور ما زندگی خوب بچلانی اورم خبر نداریم. حالا توکلی پیش موریم. پرینسپلز میریج را ازدواج را هم خبر نیم. مثلا استاد از ما آیت الله فرجی کلاس خانواده که مور میگرفت بسیار خوب نکته گفت یک طلبه مثل از ما ای عرصی مونه خب علی رزو خاطر گفتم که دزما اول رسیده پیل خانمارم کم بگم خدمت چی یا آقا نشنه که طرف داری خالی مرده های خانوما ماشالله تیز دزما رسیده اگر چون شوکسته گفتم علی بیل که امروز طرف داری خواهرار کنی خواهرها و ماشالله نه اطلاعات چی فارمیشن چی گبار رسندو زیاد تیز است ما دیگه بیل که علی بگی ممکنه تعریف هم شروع کنه خواهرها استاد فرجی کلاس میگرفت دمزی یونیورسیتی از مو گفت یک طالب علم بودک و او تازه عرصی کد بعض از دکترور دیده نه دیگ یاد داره نه چای یاد داره نه تخم مرغ یاد داره هیچ چیز بیچاره یاد نداره جوانن ای مات ایرانیا که فورا جوائنٹ فیملی را ختم مرد عرصی کی کد جوائنٹ فیملی ختم یعنی ایرانی هم که خانواده گسترده خانواده ای که یک جای است بابا برار خسر مادر ننو دیگه خسر برا دیگه زیاد ایران رو قبول نداره هر کس جای خون این ما آمادم دیگه علی خسر مادرم یعنی نانی از ممنیه ای چاول پخته کد چاول دیگه لیتی کد بیربط نمک ممکم نداشت هیچی نداشت ولی توخکن اگر میخوایی شوهرها شماها عزیزانی من اگر میخوایی کنترل کنی خانه را جنگ و جدل نشنه مسئله حله اگر پیشوی تو دول نروز واه یک زاره د دیوال بیزن چی را میده کو بیزن د دیوال هیچی آورده تو نیمک نداره بیربط کده شیرا لیچی کده شیرا هم خواست خود خیلی غرور داره دیگه نه قبول نمونه اگر پاکستان ویلا بولا باشه خود ترس مخره بیچاره اون ساعتی های خور سهلی های خور فون مونه که بابا امروز نان ما خراب کردن تو مور یوتیوب پر تو کنه نان یاد بکنه ای شوهر کسته کنترل داشت هوشیار بود طلبه بود پرینسپل ازدواج فهمیده بود خبر بود از چی پرسان زن چی وقتی پرسان کرد که نان چطور بود امروز چه می رفتو یا مدرسه رهیه و بهترین گفت اگر توخکن هندل مونه کادم گفت اگر دو قاشق یک قاشق نیمه گندخته بودی امروز که پختمونی دو قاشق بیندست خالی میتر گفت چی دو گنته اگر یک گنته منی چولا و گیس اشته بودی چی کوشش کو میره زیاد بیربط نشنه اصلا 40 منیت بیل چی زن فامیل ولا کار خراب کرد لیکن د دلشی بغض و کینه پیدا نشد سبا نان پخته کرد خوبتر شد by the passage of time نان خوبتر شد کم حوصله میخواید نباید دیوال بزنی یاد چون باشه زنی من مردی که بد اخلاق باشه مردی که دوکری مونه مردی که بد زبان باشه در عالم برزخ یکی از بزرگ برادمی ایرانیایی که کوما رفته بود اکسیدنت کرده بود یاد خلم خودکشی را بریشی خودکشی کرده بود بعضو بعد کوما رفته بود نیر دیت اکسپریانس کی مکشی من یوتیوب مسته در می ماه مبارک رمضان هم نشودد که اون میگه زندگی پس از زندگی این داستان خو میگه ما این میگه مرکی تمپرری دیت میشه پورا رابطه انسان کلی بدن انسان قطع نمیشه میگه ما دیدم که وا بدن ما تایا ما خود مدروی وای نفهمیدم که ما مردم
از من تونلی که برد مورا در من گفته ایرانی تونلی که مر برد در یک بسیار وادی بزرگ مرا رساند. دیدم که بسیار وسیعه. یک نفرم همینطور احساس میکردم که دستی راست ماست دایگو کس. و دور که توجه کی نزنی من دور که تو میکردم چیلا بود. چیلا انتر. چیلا همون فهم کوای ریزه طرف تفتان کی بود ریزه کوایه. بعضی کوهایش بلند بود لیکن ما از طرف یزو پس یزو کوه را میگردیدم. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد کم پیش پای. کم پیش پای نه کی در اون مردم. آقای امجد کم آوان. لذا توجه کی نزانی من. این گمان یزو ام کوهای ریزه را میگردیدم. پس پشت از چیه؟ چون روح از من برادرانی من روح بسیار لطیفه. زمان و مکان برایش امپورتنت نیه. پس از کوها ما میگردیم 3 نفر درو مایا و ما میقص احساس کردم که بسیار خطرناک طرف اسم مایا درو 3 نفر. یکشی بسیار قد داشت، یکشی متوسط بود، یکشی قد ریزه بود بچه ریزه ولی بود. اینا که مایا مگما درو فرار مونم. اونا هایی که زینجی مایی تر مورم. اونا هم تر درو مایی. دیدی دو چیز کی تکرار میشه که یک ملاقات مونه دیگو مین پوینت که نقطه. مگما درو فرار مونم. اینها نزدیک میرسه عجیبه واقعا. مونگا میگرم ارسیش خود مایم. ارسیش خود مایم. ریزه هم خود مایم. متوسط قدم خود مایم. و او بلند قد او هم خود مایم. لیکن هم بلند قدی که هسته این داستان ها رو میگم آیت الله تحریر اینا تایید کرده این داستان ها را. قد چی که بسیار بلند است او دان از او که است بیخی کلانه. نیشایش بیخی پر شده. قف درو مایا. هیچ بلایی بس. در عالم محشر وقتی ما شما محشور میشی یا در عالم برزخ بسیاری انسان ها چهره هایش چند چهره. اگر رشوت خورده، اگر حق مردم را خورده، غیبت کرده، زیاد دنیا پرست بوده، فرشته بیخی وحشت مونه. این کدام حیوانه بس. مو گرگ را میگری ترس مخوری دیگه. او هم گرگ هم مثلا بیزویا یک میکسچری از حیوانات در عالم برزخ و قیامت. من هم عمرم به ذات خدا روایات هم میرموگه. آیت الله جوادی عملی در اسرار عبادات خوی مطالب را بیان کرده. خلاصه این میگه که ما همونجی مرا الهام میشه دمونی عزیزانی من در عالم برزخ یعنی که انسان فوت مونه همی عالم برزخ شروع میشه. برزخ یعنی درمیانی زندگی دنیا. کنورسیشن نیه. کنورسیشن مو فهمیم که توخ کدیک ما مو فهم که در آقای فلانی امجد مرچی مو کدارم. مگه ما میقص فهمیدم که او شخصی که دانشی بسیار کلان است از خاطری بدزبانی مایم. بد اخلاق است. بسیار بد اخلاق است. و بعد از او که زنده دوباره که دوش مایم کوما ختم میشه زنش مگه بسیار تغییر کرده. و اقرارم منه زنش که آن واقعی مر بسیار از زبان تکلیف داده. بسیار مرا اذیت کرده. مو میتونی کنترل کنی خود خورا. این چیزها را که میگم برادرانی من معنیش است که ما دردمند شما هستم. میخواهیم که زندگی شما آرامش پیدا شد من زندگی شما. زندگی شما در روی هوا نباشه. امروز صبح نه پس فردا خدا خواسته گفته ایرانیان فرزانه از هم بپاشه. لذا ما که اگر درباره مسئله خانوادگی میگیم
نه خدا نخواسته طرفداری زنها را مونی یا نه خدا نخواسته طرفداری مردان را مونی. مسائل ها را انسان مد نظر میکنه اونها را ما بیان کنیم. دنیا خب امروز موضوع من دیگه در گفته رهیم و دنیا بسیار سخته. یکی از عذابهایی که بسیار خطرناکه که ما شما مواظب باشید. کربلا میره درس میده زنی من. کربلا ما شما را میره درس میده که ما در خدا میرسیم. ما بایم دا روز دا شورا مسائلی که گفته بود بعضی از ذاکرین امام علی علیه السلام کا جنوں के साथ जंग چی ما اور برش فایده داره که امام علی دا شورا امام علی جنگ شي که جنا بیان کرده. مصیبت ما میتره روزه خواندو ما میتره. مو مصیبت را باید بسیار احتیاط کرده بکنیم. دیهات ما یک دفعه موریز جوان بودیم و رفتی مامرگاه چکر میزدی. مامرگاه اینا تایینا که یک دفعه رفتی اونجی آزرگو زیاد اونجی مو رفت. هم زمان که بچهای کویته نرفته بود آزرگو اولا مو رفته. ما رفتم اونجی درو تیمی مصیبت شده. مردم از ما بسیار گریه مونه درو جیغ جیغ کده گریه مونه. او ذاکر درو چی موگه؟ های های کربلا میں ایسی مصیبت. کربلا میں ایسی مصیبت کہ علی اصغر علیہ السلام کے جسم مبارک پہ 1000 نیزے مارے گئے. او یارو 6 ماہ ہے دیگه یار 6 months 1000 نیزه بسیار کلانه. او در بدن از جای نموشه. ما اگر دل شمور اگر دل ما بخواهی شمور گریه بیدوم شما های زار گریه کنین بسیار کس تصفیش خمیتنم ایڈ کنم تمونی مصیبت. شهید مطری بزرگوار منه حماسه حسینی خو موگه که یک کتاب دیگر حواله میده لؤلؤ مرجان منیزو ای رسم بود که باید مردم جیغ کده گریه کنه. البته اگر یک انسان دلش بسیار منقلب میشه عظمتی ابا عبدالله علیه السلام را مفهمه بزرگی از این مصیبت را مفهمه او برایش مصیبت ها لازم نیه. اون نام ابا عبدالله علیه السلام را بگیره او متوجه میشه. او در چشمایش عشق جاری میشه. منی لؤلؤ مرجان گفت که در منطقه بود عالم کی مجالس شروع میکرد مانی دی منتظمین مثلا پنجتن والا اینها 4 دره خلطه می بود. منش نه کټه سنگ هر 4 مرکز میش چیم کی مصیبت مشود اینا سنگار میزد. او آوازا میمد. السنگ زدو تا بوده که در منی مجلس از ما درو گریه میشه. راترانی من اگر شما میگین دنیای تکنولوژی ما ترقی کردی خو از لحاظ مجالس ها هم ما باید کم ذره رشد کنیم. از لحاظ مجالس ها هم ما باید دا روز که دا شب دوباره مرحب نگیم که شما 1000 لبن نعره باید ما خبرم شما ها که ششتین مثلا اینجی بچه تاتیم است ما خبرم که ای عمر را خوش نداره دیگه خلیفه اول. خب علی ما بگم که نه ما ثابت کنیم این امام علی را نمیده شما هم را نمیدین. میدین امام علی را؟ و دلیل های بسیار پوچ. یک کلام از اینجا بود یک دن عالم کلان عالم بود فوت کرد در قوم مور گفت که جواب بودی بوری مجلس یزی است مجلس یزیه مجلس از رفتی او درباره خلافت مولا را میخواست ثابت کنه. خلافت مولا را بسیار مهم عالم بود کلان عالم بود. مو وقتی رفتی من تو گوش کردم که چی موگه دروی گفت دیدین اینی قریش را که استمونی قریش طور مونی دیگه انتر مونی دیگه نه 1 2 3 موریم تا قریش گفتی رسول خدا علیه قریش کی مونی 3 دنا فارغه. خب علی دلیل نیست زنی من دلیل گڑی کی است که سوی سوزنهای سوی گردی 12 رو چکر زریه گڑی را حتی که است خب تو گڑی میشه 24 घंटे سی سوزن 24 घंटे اینجا 12 امام نیه دیگه. امروز رفتم دیگه طرف
خلاصه عزیزان من، ما شما باید از سفره ابو عبدالله علیه السلام استفاده کنیم. طرف انسان شده بریم، انسان شدیم، بنده خدا شدیم. کلانترین پیغام کربلا میه که بنده خدا شدیم، خدا را در زندگی های خوب بگیریم، خدا را در خانه های خوب بگیریم. خدا آمد فیلم های غلط موره، فیلم های غیر شرعی موره. خدا آمد جنگ و جدل ها ختم میشه. چرا؟ چون شوهر میگه خدا آمده، ما باید حقوق زن را رعایت کنم. زن میگه خدا آمد، خدا در توق مونه، ما در محضر پروردگار عالم هستم، چرا ما شوهر خود اذیت کنم؟ یک جوان را درست ما نقصانات پورنوگرافی رو میگم، درست ما نقصانات فیلم ها رو میگم، لیکن از دستش موبایل گرفته نمیتونم. نه کی یک جوان را میتونه از این فیلم ها محفوظ بیله؟ ایمان به خدا، قدرت ایمان، قدرت وصل شده به اهل بیت، همین در قدرتی که در ماه مبارک ماه محرم الحرام شما میلاو میشه که شما وصل منین که از این بزرگوار که از امام حسین اصلا گانه ختم. درسته برای 2 ماه گانه را کنترل منین، نه؟ پس معلوم میشه که you have your ability، یعنی تو ابیلیتی داره، تو منه تو قدرت هسته که در 2 ماه تو گانه را گوش نمونی. تا دیگه 8 ماه دیگه 10 ماه دیگه تو میتونی که گوش نکنی، چون قدرت داره، نشون داری در 2 ماه دیگه. ماها اگر بگی ما گانه گوش نمونم، گانه گوش منم ما نمیتونم، آقا عادت مشده، ما دروغ میگی. تو کدی امام حسین وصل کدی، گانه رو روک کدی، میوزیک رو روک کدی. در ماه مبارک رمضان در منی ریسرچ که شده میگه جرایم کم میشه. چرا؟ چون که تو مهمان خدا خود خیال منی. در منی حج زن و مرد یک جای است، کس در دسترازی نمونه، در کنار خانه خدا است. وقتی که مومایی که بابا بر خدا ایمان داشته باش، محوری تقریرهای ازمو، محوری پیامهای ازمو، محوریت چی، مرکزیت چی، اما من هدفی ازمویه که در خدا شما رو میرسندنی معنیش چیه؟ برای زندگی های ما اثر داره. درسته که تو در مقام بالا هم موری، بعد استفاده مونه خانوادهش خوبه، کم او چیه او کم در پیشتر رفته. موها که خدایی نیستیم، پروردگار عالم را در خانه خود نوردیم، ما استفاده میتونیم از زنی من. او دنیا بسیار خطرناک است. ما شما گفتم که در منی سوره انعام یا در سوره شروع بعد سوره ها است که امی که اسرائیل صاحب اماد، اسرائیل که اماد از حلقوم که شروع منه، از پای شروع منه، از پای ببخشید، از پای شروع منه جمع کندن. این واقعا حقیقت در قرآن هم میگه. اینجا که رسید میگه فاذا ذهب الى فی الحلقوم، الموبایل نیست که ما او تو کنم، خلاصه میگه اینجا حلقوم تو که رسید میگه انسانی مرده تمام چیز را پرده ها ختم میشه، نگاه کنه مینگرنه، استری خور مینگرنه. گفتم بس جای پیشیمانی نیه که مرا خدای رو ما پس میخوایم برم. خدا میگه کلا، اطرافیان درو دعا میخوانه، کلمه شیره درو دادن زمان چی جاری مونه، اونا نمینگرنه و انتم لا تبصرون، شما نمینگرنی. این بنده خدایی که در عالم مرگ نزدیک میشه ای درو مینگرنه. عزیزانی من، برادران من، خب این عذابها را، این مشکلات را، این ترسها را، یا از اون لبا که دمزی شوا گفتم این لطفهای ابو عبدالله را، رحمت رحیم بودن خداوند متعال را که در خدمت شما بیان منو معنیش میگه که شما خدایی شونید، شما اهل دعا شونید. در عظیم ملکها شما نیاز به دعا دارید. در عظیم ملکها شما علاوه ازی که 5 تایم نماز میخوانید،
یا 5 نماز میخوانین علاوه شما نیاز به تعقیبات دارین. چرا؟ چون هجوم فرهنگی الغار بسیار زیاده. د برو که برین میگرین یک دنه و اینجی گناه زیاده دیگه. غسل نکده، میله یا ممکنه که کستمری ملاقات کنی که او زنا کده بوده باشه، او تقصیر داره برای شما. چطور میخوایی مقابله کنید از این ملکا و یوروپی ممالک؟ همزو خاطر خود چیمای مو گریه پر نموشه، همزو خاطر دلهای مو نرم نموشه. اثر داره معنی دینیش که مو یک دونه پرفیوم بیزنه منتظمین پنجتن والای گو عطر بیزنه تمام را پیلاو میشه. حرم امام رضا موری تمام کسته جای عطر بویش بینی آدم. گناه هم میترسته زنی من. و از اون جدی شو گفتم مجالس هم میترسته. مجالس هم بسیار تاثیرات مثبت داره، پازیتیو. خدا فقط خبر داره که از این مجالس ها مو چی استفاده میتونیم. دیشو در خدمت شما گفتم باز تکرار منو مزانی من سعی کو کوشش کو که نشنه که سواشو تو مندش نی دخانه بوری بیشتی نه. چند شو منده دیگه؟ شو چهارم، پنجم، ششم تا دهم. اما که آخر شبهای ماه مبارک رمضان رو مگه دیست ندی علما ای رو مگه که ای شبها را از دست خو ندی. فیض ابا عبدالله علیه السلام بسیار زیاده در این روزها، در این شبها. رحمت چی بسیار زیاد است، لطفی از این بزرگوار بسیار زیاد است. شما باید توجه داشته باشید. خداوند متعال قدر رحیم است که حسین ولی هستی را برای از شما قربان مونه، برای از شما فدا مونه. و حسین علیه السلام چقدر بزرگ است که 6 ماه علی اصغر را برای از شما قربان مونه. علی اصغر را عزیزانی من، علی اصغر علیه السلام را که شب نهم میخوانیم مصیبت چی ریزه خیال نکن که 6 ماه بود. ممکنه فیزیکلی 6 ماه بوده باشه. خدا شاید از در علی اصغر از این باب الهوایی بسیار از گیره ها باز شده، بسیاری از مشکلات حل شده. علی اصغر دست میگیره. خدا شاید از زنی من حضرت رقیه را ریزه نگرین 4 سال بود که بگی ریزه نه زنی من. حضرت رقیه بسیاری از مسائل ها را حل مونه. بس آسته آسته شب مصیبت چهارم رواج است که مصیبت حضرت رقیه را بخوانم. یک داستان بگم تا دلهای شما نرم شد. فرزند محدث قومی که مفاتیح الجنان لیکای کرده، ای بزرگوار نام از است مرحوم آج علی که فرزند محدث قومیه که مفاتیح الجنان را یک برای از شما یک احسان بزرگ کردی بنده خدا که مفاتیح را نوشته کرد تا قیامت را ثواب ازی دمنی هر دعا ای محدث قومی هم شامله. کلانترین کار کرده واقعیه. فرزند ازی حاج آقا علی دوست شهید مطهریه. توجه که نزنی من دوستی کیه؟ شهید مطهری. شهید مطهری که ازی بسیار نزدیک بوده و شهید مطهری بسیاری از داستانها رو نوشته که نسبت به بعضی از واقعات که شده. یک داستان چی امنیرم مونه. پسری محدث قومی آقا علی این مداح بوده. اونایی که مداح هستن، آقای میرزایی مداح هستن، اونایی که نو همی خانیم مواظب باشی. مداح ای در چند مدت
شرا گی دکتر مورا هنجره چی گلون چی مسئله مونه گی دکتر مورا علاجات تستا وغیره کی مونه مگه کانسر شده هنجره تو کانسر شده گلون تو کانسر شده حاج علی که است بسیار ناراحت میشه مو مدعا نوخانی از این خاندان چیکار کنیم یک دوست چی میلاو میشه مگه فلان از انگلند یک دکتر است اسپیشلیست که ای همی انجرال که است گلون را که کانسر شده علاج میکنه این دکتر مورد تایم میگیره و دکتر شده علاج میکنه لیکن یک شرط میله بریشی مگه 6 ماه تو یک کلمه گفته نمیتونی اگر کلمه گفتی برای هنجرایی که دوباره زور مایا برای تارهای صوتی دیگه خداوند متعال من اینجا تارهایش داره گیتار ولی کست این مگه نموشه ما نماز خواندنیم نماز واجب است ما چطور اعلام میدیم مگه در حد نماز تو اجازت میدم استی بخوان حتی یک گلاس ها مگر میخوای بری کاغذ لیکای بری کاغذ این خوب مدت ها تیر میشه و مسئله محرم مایا هر لبا حسین است هر لبا مگه عباسی علمدار رفت به طرف آب نماد دیگه این دلش بسیار درد مونه دیگه اتاق موره سر کو برای بالشت میله و راز و نیاز منم یا رسول خدا ای حلو باید یا حسین ما خو مدعی تو بودم هر سال روزه میخوندم هیچی شد خواب موره در عالم رویا در عالم خواب مینگره رسول خدا شیشته امام حسین است عمل منشیره مگه حاج علی برد کنار اتاق تو یک دنه مصطفی نامی مصطفی بچه تاتیش بوده بچه آمویشی بود او رو بگی بیا بریزمو مصیبت از دی رقیه را بیخوام مصیبت دختر از مرا بیخوام ای دخواه مورد از اتاق که رسول خدا آمده امر مونه که بیا اون میگه فریاد میزن نه ما روبروی چطور ما روبروی رسول خدا و امام حسین مصیبت و مصائب حضرت رقیه را بخوانیم ما نمیتونم ما جرأت ندارم جرأت میخوای که امام حسین مصیبت را بخوان مگه ازانی من ما ماینگی رسول خدا مگه نمایا رسول خدا خودش مایا حکم بیا برای از ما مصیبت بخوان مصیبت رقیه را مایا برای دخاوه برای حضرت رسول خدا که امام حسین شروع مونه به همون شعر معروف که گوشه های المفهوم شمیه که او دسته های بسیار سنگی و سیلی کسته به صورتی از ما کسته زد میگه مصیبت میخوانم میگرم که رسول خدا در او بیهوش میشه قش امام حسین بلند کسته گریه مونه بلند گریه میگه دمی دوران میگرم زن مدارو کسته مرا میگه حاج علی بالچو چرا گریه مونی دخاو ما چون که رسول خدا در او گریه مکده قش کده ما هم دخاو در او گریه مونم بالچو چرا مال بال کدیم ما ملاقات رسول خدا بودم کدی ابا عبدالله الحسین علیه السلام امزوبات حاج علی کی پسر محدث قومی است زنی من دیگه کانسر بودن چی دیگه شفا پیدا بیا زنی من امشب اونایی که اولاد ندارن اونایی که مشکلات دارن مشکلات خانوادگی دارن مشکلات فاینانشیل دارن اقتصادی دارن ویزا دارن دست به دامن حضرت رقیه شد